با سلام و درود دیگر به شما دوستان عزیزی که برنامه‌های ما را دنبال میکنید. در این ویدیو میخواهیم سفری داشته باشیم به درهای عجیب و غریب شمال شرق بامیان. شما قبلا با ویدیوهای ما در کوهها و ارتفاعات حتما آشنا هستین، ولی یکی از کارها و علایق دیگر من سفر به درهای عمیق اطراف بامیان است که من در سالهای گذشته انجام دادم. در شمال غرب بامیان از کوه بابا به طرف شمال، حوزه آبریز به طرف شمال شرق است. دره بامیان، رود بامیان چندین شاخه است. دره خود بامیان، دره سیغان و دره کهمر که مناطق بسیار واسع یعنی 100 کیلومتر در 100 کیلومتر مربع را در بر میگیرد. اینا آبش همهش یعنی میلش به طرف شمال شرق و طرف ولایت بغلان و از اونجا از طریق همین دریای بامیان و دریای کندوز به آمو دریا منتهی می شود. مشهورترین دره این منطقه به نام دره شکاری هست که یک معبر است، برخلاف جای دیگه که از کتل و گردنه ها عبور می کند. اینجا از داخل دره عمیق به نام دره شکاری حدود 50 کیلومتر از غرب بامیان، از شرق بامیان تا منطقه به نام دواب مخزرین در کهمر که مرز ولایت بغلان هست، این کاملا در مسیر آب میره. یک دره خم و پیچ و مارپیچی هست و از آنجا ادامه میدهند به طرف دوشی و بغلان و کندوز. و علاوه بر دریای بامیان از دره های دیگه در این مسیر قرار دارد، دره غندک، دره جلمش، دره سیغان و دره کهمر هم آبهایی میآید در این منطقه آخری که منطقه بسیار زیبا است به نام دواب مخزرین یکجا می شود. بسیار خوب، ما سفر خود را از مرکز بامیان به طرف شمال شرق شروع می کنیم. بعد از طی نمودن قسمت های زیبای پایین بامیان که مناطق مانند توپچی و ششپل و شهر ضحاک است، وارد تنگه بلوله و یا پایین دره عراق شده و از آنجا به طرف دره شکاری و غندک حرکت. شما تصاویری از قسمت‌های پایین بامیان، قسمت‌های پایین دره عراق و تنگه بلوله رسیده به دره شکاری را در اینجا ملاحظه میکنید. این مناطق هم رنگارنگ از زیبایی‌های خیلی خاص دارد و پایین ترین ارتفاع بامیان هم هست که حدود 2200 متر ادامه داره و ادامش به طرف دواب مخزرین شب یا میل به طرف پایین است. ارتفاع به کمتر از 2000 هم میرسد. بله، اینجا پایین بامیان است، تنگه بلوله و پایین دره عراق که شروعی از این دره هست. واقعا یک دره بسیار تنگ است، مخصوصا در بهار و اول تابستان که آبخیزی دارد. این دره آنقدر تنگ است که عبور و مرور از این طرف به آن طرف دره واقعا سخت است. سنگریز خیلی زیاد داره و این دره که در طول 20 سال گذشته 25 سال گذشته همیشه در حال کار بوده است که جاده از این خاطر این که یک بدیلی برای سالنگ یعنی شمال و جنوب و آسانی از کوههای هندوکش باشد همیشه در دست کار بوده، اما به دلیل سختی کار، آبخیزی و مسائل ناامنی و غیره تا کنون به نتیجه نرسیده. هنوزم کار در این در 50 کیلومتر بیشتر نیست، البته تا دواب مخزرین 100 کیلومتر دیگه البته تا دوشی هست. این 150 کیلومتر هنوزم ادامه داره و به نتیجه نرسیده. از دو طرف در حال کاره و من امیدوارم که در سالهای آینده یعنی در آینده نزدیک این در به عنوان بدیلی یا یک راه تاریخی دیگری احیا شود که شمال و جنوب افغانستان را به هم وصل کنه و در واقع ادامه همون شاخه قدیمی راه ابریشم باشد که شمال و جنوب هندوکش را به هم وصل. بعد از تنگه بلوله اولین منطقه‌ای که میرسیم ابتدایش دره شکاری هست که تنگی هست، مشهور است به شکاری که اینجا شکارگاه ظاهرشاه بوده چون آهو اینا زیاد داشته گذشته. بعد از او به یک منطقه‌ای میرسیم که چند تا برج است.
برجای قدیمی هست به نام قلعه قدیمی آثار باستانی سرخوشک. بعد از او منطقه است به نام غندک که بزرگترین قریه یا بزرگترین منطقه مسکونی دره غندک هست که البته بیشتر به طرف غرب دره شکاری قرار داده. از او که بگذاریم دره دیگر است که طرف شرق دره شکاری طرف کوههای هندوکش قرار داده به نام دره جلمش است که باز هم نفوس چند هزار نفری داره. بعد از او ادامه دره به طرف پایین هست. به طرف پایین که میریم همچنان این دره تنگتر و سختتر و عبور و مرور ازش مشکلتر و دشوارتر می شود. چند منطقه دیگری هم داریم به نام باغک و دهن سیغان. از باغک که رد شد منطقه مهمی دیگه به نام دهان سیغان است که به اصطلاح آب و مسیر دره سیغان هم به دره شکاری ختم میشه. بعد از منطقه باغک و دهن سیغان فاصله بسیار کمی است، حدود 7-8 کیلومتر دیگه تا ما به منطقه وسیع و بسیار سرسبز و زیبای دو آبی مخزرین میرسیم که واقعا به خاطر کوههای رنگارنگش به این نام نامیده میشه و جای است بسیار زیبا. در واقع 3 دره است: دره شکاری، دره‌ای که از سیغان و خصوصا دره کهمرد و ادامه دره به طرف تاله و برفک و دوشی. در اینجا یک مثلث نسبتا همواری را به نام منطقه دو آب ایجاد کرده که کمی پایین تر از این دو آب مرز ولایت بامیان با ولایت بغلان است و پشت سر از این کوه هم ولایت سمنگان است و مهمترین پدیده این منطقه این کوههای رنگارنگ سرخ رنگش هست که به نام طبقات سرخ یاد میشه و سن دوره کرتاسه هست که پایینش باز سنگ‌های سبز رنگ و سیاه رنگ داریم که زغال سنگ دارد که مربوط است به دوره جوراسیک. زغال‌های کلیچ و زغال‌های کهمرد کلاً در اطراف همین نزدیکی دو آبی است. ادامهش به طرف ولسوالی سیغان کشیده شده است و این نشان میدهد که در این منطقه پوشش پلتفرم یا سنگ‌های رسوبی که ما در منطقه بند امیر اینا داریم اینا کاملا فرسایش یافته و ما به این طبقات سرخ رنگ کریتاسه و در زیر آن طبقات سبز رنگ و سیاه رنگ زغالدار منطقه میرسیم. بعد از منطقه دوآبی مسیرهای مختلفی به طرف ولایت بغلان، به طرف ولایت سمنگان و به طرف ولسوالی کهمرد و همچنین به طرف ولسوالی سیغان ادامه دارد و البته مسیر بازگشت خود دره شکاری هم یک از مسیرهای این منطقه هست. در ویدیوهای آینده ما تلاش میکنیم که در ادامه از این دره ها به طرف دره کهمرد ادامه بدیم که زیباترین دره و پر آبترین دره این منطقه است و از آنجا به طرف دره کلان که به طرف یکاولنگ و هزارچشمه و سمنگان و سرپل ادامه می یابد. سفر خود را در ویدیوهای بعدی خدمت شما تقدیم